امام صادق می‌فرماید شیعیان ما، مردان شیعه، زنان شیعه، جوانان شیعه، زینت ما اهل بیت باشید. یعنی به گونه این نباشید که در بیرون، در اداره، در بازار، در خانه برگردن سرزنش بکنن و به هم دیگه بگن بیا اینم شیعه. ما باید خیرخواه اهل بیت باشیم، ما باید زینت اهل بیت باشیم، ما باید شخصیت اهل بیت رو حفظ کنیم. به گونه ای نباشید که یه مسیحی، یه یهودی، یه زردشتی، یه بیدین چنان از دست شما رنجیده و ناراحت بشه که برگرده بگه هی میگن شیعه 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 چقدر خوبه، شیعه چقدر پاکه. بفرمین این نمونش.